بیا بهت بگم که توی سال دهم طراحی دوخت چه کتابایی رو داریم. توی سال دهم فنی طراحی دوخت کلا 3 کتاب تخصصی داریم. توی کتاب اول شما دوخت و الگوسازی و طراحی پایین‌تنه رو یاد میگیرید که اساس شلوار و دامن رو یاد میگیرید، هم الگو کشیدنش هم دوختشو و الگوسازی جفتش هم در کنارش دارید و در کنارش طراحی رو هم از صفر توی همین کتاب بهتون یاد میدن. یعنی فیگور رو یاد میدن، چهره رو یاد میدن و بعد میرید توی سایه‌زنی لباس که سایه‌زنی دامن و شلوار رو هم اینجا دارید. کلا درس‌های تخصصی بستگی به معلم داره، مخصوصا طراحی. اون معلم میتونه تعیین کنه که شما چجوری باید کار تحویل بدید. به دوم در مورد همون مثل کتاب اولیه، فقط دیگه این سری میاد توی بالاتنه و اساس بالاتنه و آستین رو یاد میگیرید، الگوشو و الگوسازی آستین و بالاتنه رو مجدد یاد میگیرید و همچنین انواع یقه که بازم همون اساسو میدوزید ولی الگوسازیش هم یاد میگیرید. کتاب سوم کتاب دانش فنیه که خب در مورد طراحی لباس کلا، یعنی به شما در مورد انواع پارچه، وسایل طراحی و خیاطی، اینکه چجوری پارچه‌ها تولید میشن و تاریخ طراحی لباس و تاریخ لباس رو کلا تو این کتاب دارید. و برخلاف 2 درس قبلی این درستون چیز کتبیه، یعنی شما باید بخونید درسو، اینجوری نیستش که کاری بخواید تحویل بدید یا کج. من حالا و خوشحال میشم دنبالم کنید.